سلامی دوباره به شما بینندگان عزیز برنامه تاک شو. همونطوری که در ساعت اول ناظر بودید مشاهده کردید، یکی از کارگردان خوب موزیک ویدیو و همچنین فیلمساز آقای بهنام مکری برنامه مهمان برنامه بودن. قبل از آگهی ها عرض کنم که آقای وحید کارگردان فنی برنامه یک موزیک ویدیویی رو پخش کردن که ازشون میخوام یک دقیقه‌اش رو پخش کنن، چون در مورد این میخوام یه صحبتی با آقای مکری بکنیم. خواهش میکنم. توی دل من جا میشه حالا اگه حتی افتضاح هم باشه، تو میتونی کاری کنی که عالی شه. اول صبح بازم واسط میز صبحونه رو چیدم، خواب این نون و عشق داغ بینمون رو دیدم. من بی تو نمیتونم، تو هم نمیتونی بی من عشقم. دوتا سر حال دیوونه بی خیال بی قم که لحظه همون اون قشیری نمیگذره بی هم. من دنیا رو با تو به همه دنیا نمیدم و عرض کنم که شما در خط اینترنشنال هم فعال هستید دیگه. ما یک موزیک ویدیو عرب از شما دیدیم، یک موزیک ویدیو افغان دیدیم و یک موزیک ویدیو ایرانی دیدیم که در مالزی بوده تقریبا. حالا می‌خواستم ازتون خواهش کنم که در مورد این موزیک ویدیو و این خانم یه توضیح بدید. بله، ایشون خانم گلاره شیبانی از آرتیست‌های خوب ایرانی هستن. ما دو تا پروژه با ایشون انجام دادیم و هر دوشم در مالزی فیلم برداری کردیم و این پروژه رو توی شهر لنکاوی رفتیم تهیه کردیم که هواپیمایی هم که داشت ما رو میبرد به لنکاوی، یعنی یه ساعتی راه بود، ولی واقعا از اون تکونا خورد که من گفتم در راه این ویدیو و هنر من دیگه ممکنه که بر نگردم. و هوای شرجی به شدت، گرمای فراوون، محیط عجیب غریب، ولی خب محیط خیلی جالب. حالا چطور این خانم اونجا دارن فعالیت میکنن؟ دیگه هستن خب هنرمنده ایرانی آیه سپربند پراکندگیشون زیاده ارزم بزرگتون و به خاطر شرایطی که کلن وجود داره و خب همه نمیتونن آمریکا باشن، همه نمیتونن بیان به اینجا مسافرت بکنن. من نه تنها مثلا مالزی، من توی تایلند موزیک ویدیو ساختم، توی سوئد موزیک ویدیو ساختم، فرانسه بودم، کانادا بودم، خیلی از کشورها، تفلیس گرجستان موزیک ویدیو ساختم، تو خیلی از کشورها کار رو انجام دادم. چون خودم دست به دوربین هستم، این امکان هست برام که بتونم این کار رو انجام بدم. ولی خب شرایط موزیک ویدیو ساختن تو اون کشورها با اینجا خیلی متفاوت هستش. یعنی شما هم باید خیلی صبر داشته باشی، هم باید خیلی پوست کلوف باشی. تعداد ایرانی در مالزی زیاد باشی، زیاد هستن. بله، و دوستان خیلی خوبی هستن، مهمان نواز هستن و سنس هنری خیلی خوبی هم دارن. بسیار. شما میخواستم ازتون سوال به این این پرسش رو کنم که دیدگاه نسبت به کارگردانه یه موزیک ویدیو در خارج از ایران، اجازه بدین همین امریکا لس آنجلس رو مثال بزنم، چیه؟ من فکر میکنم که همه صاحب سبک هستن، یعنی هر کی که داره کار میکنه سبک خودش رو داره. الزاماً تمام این سبک‌ها مورد پسند من نیست و هر کدوم هم دلایل تکنیکی خودش رو داره. میتونی خلاصه شهر بدی دلایل تکنیکی؟ قبل از که به اون برسم، ولی من خیلی دوست داشتم موقع که آقای کارتیو بیشتر توی مارکت ما فعال بود. من کار ایشون رو خیلی دوست داشتم و امیدوارم که یه روز دوباره بخواد بیاد و بیشتر کار بکنه، به خاطر اینکه هر موقع کاری انجام میداد حداقل چشم من به اون تلویزیون میرفت که اون کار رو نگاه بکنم، به خاطر اینکه سبک خاص خودش رو داشت. آقای کردونی کارشون قشنگه، من رنگ‌آمیزی‌هاشون رو زیاد دوست ندارم، نورپردازی‌هاشون به نظر من اگزاجره است. ممکنه ایشون همین حرفا رو در رابطه با کارهای من بزنه.
آقای راوی کارشون قشنگه ولی حرکت دوربین ندارن و احساس میکنم که عکس برداری هستش بیشتر تا موزیک ویدیو. آقای زادوری هم که خب دیگه پایونیر هستن دیگه. بله ایشون دیگه زمانی که ما دبیرستان میرفتیم ایشون داشتن کار میکردن. این هستش که کارهای خیلی خوبی انجام دادن به نظر من، هنوز اگر بخوان کار قشنگی انجام میدن، اگر هم نخوان ول میکنن. این نظر شخصی منه. در مورد عزیزانمون در خارج از امریکا به خصوص ایران، من با کارهای کسایی که تو ایران انجام میشه خیلی آشنایی ندارم ولی به طور کلی به خاطر احساس من این هستش فضایی که توی ایران وجود داره کارها یه مقدار برای دید من دیپرس هستش. یعنی اکثرا رنگ آمیزی هستش که یه مقدار دیپرس هستش. فضاها رو دوست ندارم، موضوعات رو دوست ندارم، موضوعات اجتماعی خیلی خشنی هستش، اکثرا مرگومی توش هستش. شاید با هوای آفتابی و درخت نخلی که اینجا هست و اقیانوس آرام و روحیه‌ای که شاید در طول سالها برای من حداقل آرامش رو به وجود آورده، اون فضا برای من کار نکنه. آخه شما یادتون باشه اونا در اون فضا زندگی میکنن. همینو میگم در رابطه با اون فضا. منم همون گفتم. گفتم به خاطر فضایی که اونجا حاکم هستش. ولی از لحاظ تکنیک ما آدمای بسیار خوش تکنیکی داریم، یعنی تکنیک ها خوبه. دقیقاً. تکنیک ها خیلی قشنگه، شاید حتی از تکنیک خیلی از کاری که ما اینجا انجام میدیم بهتر باشه، ادوانس‌تر باشه، خیلی روی VFX وقت میذارن، پست پروداکشن خیلی خوبی انجام میدن، ولی من فضاشو به طور کلی فضاها رو دوست ندارم. اونم به خاطر جو و شرایطی که تو ایران هستش. خب به هر حال موزیک ویدیو اولش با اون آهنگ و اون برنامه هست، آهنگ خوب الهامات خاصی هم میده دیگه به ویدیو. غیر از اسامی که نام بردید کسی دیگه قلم افتاده به نظرتون؟ یا آقای هست هفته قبل موزیک ویدیو شجاعی کسرو شجاعی زیاد کارشون دنبال نمی کنم. یک سوال دیگه هم که در همین زمینه موزیک ویدیو دارم، اگر موزیک ویدیو یه 25 بند رو نگاه کرده باشه، یه فضای متفاوت و شیکی از نظر من چی فکر میکنید در مورد این موزیک؟ خوب هست، کارها قشنگ هستش. من فکر میکنم 25 بندم مراحل مختلفی داره کاراشون. یعنی من فکر میکنم زمانی که شاید خارج آمریکا بودن یه رنگ و بوداش کاراشون به خاطر همون محیطی که بودن توش، و الان خب که تو آمریکا هستن شاید بیشتر کار اینجا انجام میشه، یه رنگ و بوی دیگه ای داره. من فهم کنم اون رنگ و بویی که توی خارج آمریکا بودن خیلی فانتر و شادتر بود. منم همینو معتقدم. اون رنگ و بویی که الان در آمریکا هستش معظمه یه مقدار تنستر و یه مقداری کمتر اون شادابی اون حالت رو داره و طبیعی هستش، به خاطر اینکه خب هر کی تو زندگی هنریش آیا سپر من فازهای مختلفی داره، شاید الان تصمیم بگیرن بخوان این فاز رو دنبال بکنن. اون رو دیگه خودشون میدونن که کجا هستن. در یه مصاحبه که باهاشون داشتم قسمت اعظم کاراشون رو اینطوری عدل تعریف کرد، همچنین خانومشون، که خودشون انجام میدن. درسته. بنابراین پس چه انگیزه سبب میشه که اینها خودشون کارا رو انجام دادن در خارج از امریکا فضای دیگه ای رو داشتن؟ آیا به خاطر طبیعتی بوده که در اونجا بهش دسترسی داشتن اینجا نداره به اون صورت؟ حتما میتونه خب یه قسمت کارم این باشه. یعنی خب منم که مسافرت کردم به کشورهای مختلف، به شهرهای مختلف، مسلما شما با یه کانتکسی روبرو هستی که تا حالا توش کار نکردی، یه سری فضاهایی رو در دسترس داری که خب تو آمریکا نداری. کالیفرنیا فضاهاش مشخص هستش، استودیوهاش مشخص هستش، نحوه کارش مشخص هستش. ولی خب استاندارد لس آنجلس هست، استاندارد ال ای هستش. هیچ کی نمیتونه بگه استاندارد ال ای چیزی هستش که آدم میتونه کنارش بذاره. یه استاندارد کاملا خاص خودشو داره. ولی خب اون فضاها فضاهای تروپیکال هستش،
مالزی، تایلند، کشورهایی که حتی اروپای شرقی هستن جاهای خیلی خوبی هستش، پرتغال، جزایر کارائیب، اینا همه خب فضاهای خیلی خوبی دارن برای فیلم برداری و خب خیلی از خواننده‌های بزرگ هم میرن به این کشورها مسافرت میکنن و ویدیوهاشون اونجا میگیرن. بستگی به تایپ کاری که دارن، یه سری رو تو LA میگیرن، یه سری رو میرن کشورهای دیگه میگیرن. میگم همه بستگی داره به شرایطش. من جای 25 بند نیستم که بدونم دقیقاً انگیزه چیه، چرا اینجا، چرا اونجا نه، چرا به این صورت و اینا، ولی ذهنی که نگاه میکنم و چشمم میبینه این رو به میگه که شاید فضا هستش، شاید توی جای دیگه از فاز کارشون هستن، اینا همه مهم هستش. آقای باید یه موزیک ویدیو دیگه محبت کنید جان. بعد بربری میخواد کنیم مالا آوانگ میوزیک. عرض کنم حضورتون، برای چه تعداد از هنرمندان ایرانی شما موزیک ویدیو تهیه کردید؟ والله سفر من دیگه شماره‌هاشو یادم نیست دیگه، ولی دیگه نمیدونم، واقعا نمیدونم. در خصوص فینال موزیک ویدیو برای چهره‌های ایرانی عرض می‌کنم، والا فرق نمی‌کنه، چهره‌های اینترنشنال هم شما کار کردین، در فینال موزیک ویدیو شما به چه موردی برمیخورید؟ آیا میان میگن آقا اینو کمش کن، اونو در بیار، اینو در بیار، یا اینکه هنگام بفهم؟ ببینید واقعا های سفرم بستگی داره. بعضی خب دوست دارن تمام کار رو دیکته بکنن. شما تن میدی؟ من به اونایی تن دادم که البته الان این مقدار کم رنگ‌تر شده، که میدونستم که مثلا این پرودوسری که داره این حرفو میزنه تجربهش از من خیلی بالاتره و به قول پوکر بازا سانوار نمیگفتم آره، رو حرف فکر میکنم، اگر حرف منطقی باشه هیچ موردی نمیبینم که کار رو آدم به اون صورت انجام نده. یعنی به هر حال اون پرودوسر اونم یه ویژنی داره برای خوانندش و اگر اون ویژن رو من بتونم بهش کمک بکنم پروژه موفق باشه، هم برای من خوبه، هم برای اون خواننده خوبه، هم برای پرودوسر خوبه. پرودوسر پودشون میذاره دوباره به من زنگ میزنه که با هم کار بکنیم. ولی میتونم بهتون بگم که 190 نمیذارم این قضیه دیکته بشه، نه به خاطر اینکه دوست ندارم که کسی اون چیزی رو که میخواد داشته باشه، به خاطر اینکه میدونم اون چیزی رو که من بهش میدم بهتر از اون چیزی هستش که تو ذهن خودش هست، به خصوص که شناختی که من از شرایط و امکانات تولید دارم و اون چیزی که میتونه از این چهارچوب در بیاد رو اون آدم نمیتونه ببینه. حتی مثلا موقعی که من با کسی که کار وی افکس انجام میده، مثلا کسی که میشینه روی ویدیو کارهای اسپیشال افکت انجام میده، خیلی اوقات من نمیشونم با این افراد به خاطر اینکه میدونم مراحل کارش رو خودش میدونه آخر سر داره کجا میبره. من فقط زمانی میام صحبت میکنم که میدونم همه کاراشو انجام داده، قضاوت نهایی اون زمانه. قرار نیستش که من دیکته بکنم، بخوام کنترل بکنم این پیچو بپیچون، حالا اینو بذار، حالا اونو بذار، نه، هر کی تو کار خودش یه تخصصی داره و تجربه خودم هم اینو نشون داده و کسانی هم که با من کار کردن این تجربه رو خودشون هم داشتن که دست و بال من بازتر هست، پروژه خیلی بهتری رو تونستن داشته باشن. یعنی خیلی بهتر از اون چیزی که داشتم فکر میکردم. و من چون کسی نیستم که از کارم کم بذارم، من همیشه 200% میرم توی پروژه، فرقی هم برام نمیکنه چه کسی باشه، جزء سیاست و پالیتیکس و اینام نیستم، حالا این کار زود بیاد بیرون، اون دیر بیاد بیرون، این شکلی بیاد بیرون، اینو عید بده بیرون، پروژه این چرا اومد بیرون، برای من فرق نمیکنه. مشتری مشتری، آدم با شخصیت برام خیلی مهمه، کسی که باهم کار میکنه شخصیت داشته باشه. ولی نه، دیکته کردم و از نظر من دایلوگ مهمه آی سپروند، دایلوگ مهمه، ولی دیکته کردم به نظر من تو این فیلد کار نمیکنه. آرکارتی که باهاش صحبت میکردم میگفت نه من زیر بار نمیرم و عرض کنم حضورتون، حالا غیر از تهیه کننده، غیر از مثلا فرضاً کمپانی که
کاره به شما محبت کرده. خود خواننده چی؟ خود خواننده اونایی که من باشون کار کردم، من بیشتر با جوان ها کار میکنم، اکثرا اینپوت من بوده، ولی تمام نظریاتی هم که در رابطه با آهنگشون داشتن و دوست داشتن که این کار رو ادرس بکنن تو ویدیوشون، من همه رو در نظر گرفتم. یعنی این چیزی نبوده که آیدیایی بدم که کاملا مخالف باشه، یه چیزی باشه که اون آدم باش آنکامفتبل باشه. ببینید یه قسمتی از کار من منیجمنت هم هستش، در صورتی که تایتل آفیشال منیجمنت رو من ندارم. یعنی در طول این سالها من خیلی از بچه‌ها رو از زمانی که آهنگ می ساختن تا زمانی که به قسمت ویدیو رسیده باشون در ارتباط بودم، صحبت کردم، ولی هیچ وقت تایتل آفیشیال منیجر نداشتم. نه. و اصلا مهم نیست این قضیه. و این دایلوگ خودش باعث شده که کار در طول زمان و اون صحبت ها پخته بشه، به جایی برسه که دیگه حرف من و حرف اون نیست، اون مسیر رو خودش گرفته رفته جلو. و خب منم دوست دارم هر کی که کار میکنه از کارش راضی باشه، مسلماً من لذت ببرم خودم از کار. کوجی میگفتش که کار به جایی میرسه که علاوه بر خواننده، منیجرش نظر میده، عرض کنم اطرافیانش نظر میدن، حتی کیبوردیستش هم نظر میده. ببینید من دو سه تا اپیزود داشتم در طول این 18 سال که به یه همچین مرحله رسید. بله. و همونجا با هم دست دادیم و خداحافظی کردیم. و پروژه هم بیرون نیامد. هیچ ناراحتی و به قول من هارد فیلینگ و نگرانی هم وجود نداره. شرایطی نبود که پروژه بیاد بیرون. من اول برای خودم خوشحالم که این پروژه نیامد بیرون، ولی ناراحتم برای طرف مقابل که میتونست پروژه رو که با استاندارد خیلی بهتری میتونست به بازار بده، نداد به بازار. که البته معمولا آقای سپروان این زمان، این جریان زمانی اتفاق میفته که من احساسم اینه که اون پروژه از اول یه جوش میلنگیده. میدونید؟ پس چرا قبول کردی؟ نه که من قبول کردم، من فکر میکنم اون پروژه اصلا عنوان آهنگ و لیریکس و اون فرمت کار و کی باید چی کار بکنه خطا مشخص نبوده، منظور من این هستش. و این چند تا پروژه که من مجبور شدم دیگه به قول معروف استاپ بزنم روش و تموم بشه، پروژه بود که مثلا میگم یکیش در ترانزیشن یه خواننده بود که منیجمنت جدید داشت پیدا میکرد. منیجر قبلی با یه فرمتی رفت جلو، بعد منیجر جدید اومد. خب منیجر جدیدم می‌خواست بگه آقا من همه کارم، من همه این سیستما رو دارم انجام میدم، خب حالا می‌خوایم برای شما یه خط هنری جدیدی پیدا بکنیم. یعنی اصلا کانسپت کارشون برای اون خواننده عوض شد. صحیح. کانسپت که عوض میشه از بالا تا پایین، تا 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 اینا همه دیگه ریزش عوض میشه دیگه. بله. خب آقای وحید، موزیک بعد، ویدیو بعدی امیدوارم سینک باشه یکی. واقعا سینک بود البته اون کار. بله. خب خب اینم از آقای داماد. آقای داماد کامیار عزیز. بله. عرض کنم که حالش خوبه کامیار؟ فکر میکنم خوب باشه، خیلی وقت پاش صحبت نکردم از جریان این ویدیو. آره ایشونم داماد خواننده خیلی خوبیه. آره دامادم شده و دیگه تو اون جریانات. بله. چه پیانوی چه واقعا برنامه قشنگی در هالیوود بال اجرا کرد. کنسرت خانم گوگوش و آقای شمیزاده خیلی عالی بود. من همیشه براش آرزوی موفقیت می‌کنم. واقعاً چهره موفقه. امیدوارم که در زندگی هم موفق باشه. و خب کدوم از چهره ها کار کردن باش راحت؟ چرا؟ من داستانی بگم اصلا رفتی به این جریان نداری، واقعا خواستم امروز بهتون بگم. خواهش می‌کنم. یه برنامه تلویزیونی من داشتم برای شبکه تولید می‌کردم، بعد ما به یکی از این دوستان هنرمند زنگ زدیم که گفتم فلانی خیلی دوست داشتم که بتونیم یه پروفایلم از شما بسازیم و اینا. بعد ایشون گفت چرا من؟ گفتم خب خواننده خوبی هستی، محبوبی، من دوستت دارم، مردم دوستت دارن فلان و اینا. یعنی می‌خواستی هدیه بهش بدیم؟ آه گفتیم آره، برنامه تلویزیونی شما اگه میشه اجازه بده ما یه پروفایل از شما درست بکنیم. پودی هم ازتون نمیگیریم، پرداخت شده اینا، همه تلویزیون پرداخت میکنن و اینا، هیچ پودی در کار نیست، پیش به قول معروف تریکی توش وجود نداره، هیچ هوکی نداره این قضیه. بعد ایشون گفت آقا من یه گله از شما دارم. گفت من یه ایرادی از شما دارم.
گفتم که یا ابوالفضل چیه آقا جریان چیه؟ گفت آقا من از شاتای تو اصلا خوشم نمیاد. گفتم که اوکی. گفت آقا از رنگات هم خوشم نمیاد. گفتم که اوکی. گفتم ممنون. گفت از نحوه کارگردانیت هم خوشم نمیاد. گفتم که اوکی. گفتم خب اشکال نداره، من که زنگ نزدم که ما با هم کار بکنیم. حالا اصلا واسه برنامه دیگه خیلی هم خوب، شما اصلا از هیچی. گفت اصلا از هیچ کدوم از کارات خوشم نمیاد. گفتم که خیلی خوب اشکال نداره، حالا شما میای تو این برنامه در خدمتت باشیم یا نه؟ گفت ولی یه راه حلی داری شما. گفتم چیه راه؟ گفت شما بیا برای من 4 تا ویدیو بساز. بیا شما برای من 4 تا ویدیو بساز تحت این شرایطی که من میگم. گفتم که تو که گفتی که نه شات خوبه، نه رنگ خوبه، نه نور خوبه، نه کامپوزیشن خوبه، نه کارگردان خوبه. گفتم چرا مهره هم یه مهره به این خفت باری رو میخوای روی سینه خودت بزنی؟ حالا میخوام بهتون اینو بگم. حالا اسمش کیه؟ نه نه ره اسم نری. من اصلا کلن رو اسم دوست دارم. اصلا اجازه بدید. نه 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 اصلا رو من رو اسم هیچ وقت نمیرم. من بخوام وحید خواهش کنم که بگیریم. نه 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 من رو اسم نمیرم. میدونین چرا؟ به خاطر که کانسپت رو دارم میگم. من سوالم این بود از یعنی تو ذهن خودم اول که شوکه شده بودم. گفتم خب آقا اگه می‌خواستیم ما با هم کار بکنیم، خب شما میگفتی آقا بیا با هم کار بکنیم، راه درستش رو برای صحبت کردن انتخاب بکن. درست. میدونی چرا میای میگی من از کامپوزیشن خوشم نمیاد، از شات خوشم نمیاد، از کارگردان خوشم، از رنگ خوشم، اصلا از دودمان کار تو بدم میاد. بعد میگم خب خیلی خوب اشکال نداره، حالا بیا با هم مصاحبه کنیم. بعد میگی ولی حالا بیا 4 تا ویدیو با هم بسازیم. من موندم، من بالاخره خوبم، کارم خوبه یا خوب نیست؟ حالا بگذریم. شما اومد بالاخره تو برنامه یا نیومد دیگه؟ یعنی شما اصلا دیگه دیگه من پیگیری نکردم، اشکالی هم نداره. خواننده خوبی هم هست، جایگاه خودش هم داره، براش هم آرزوی موفقیت میکنم، اشکالی هم نداره. منم به دل نمیگیرم، من آذرمایی هستم. از این گوش میگیرم، از اون گوش میره، زیاد قضایی جدی نمیگیرم. ولی خب دایلوگ رو تموم کردم به خاطر دیدم دایلوگ جای خوب نمیره، ممکن اون رفیقمون شرمنده بشه بعدن فکر بکنه حرفی زده که نمیتونه دیگه جمع جورش بکنه. ولی با کی راحت بودم؟ آقای سپر، من در طول سالها با خیلی ها من راحتم. من خیلی آدم فلکسیبلی هستم، هارد هدد نیستم، ولی کیر میکنم برای کسی که باش کار میکنم. به طور واقعی کیر میکنم، چون پرادکت خودم رو دوست دارم و کارم رو دوست دارم. یعنی با تجربه داستانی که براتون توضیح دادم، این همه آپشن من تو زندگیم رفتم و اومدم و از کنارش گذشتم و هنوز اینجام تو 18 سال. این هستش که همه خوبن، همه اوکی هن. کدومش رو سخت گیرن؟ سخت گیری که نتیجه دار باشه یا سخت گیری که فقط سخت گیر باشه؟ سخت گیر دیگه. من شهبال رو دوست دارم، کار کردم با شهبال رو دوست دارم. حرفایی که زده توی پروژه‌ای که انجام دادیم معمولا به نتیجه رسیده. و تجربه زیادی نبوده از لحاظ کاری، ولی اون چند تایی که بوده، صحبتایی که بوده، سختگیریایی که بوده، سختگیری نبوده، صحبتایی که بوده، صحبتای درستی بوده. و واسه میتونم بپرسم در چه زاویه‌ای بودش که نظرشو مطرح کرد؟ خب به هر حال روی ادیت بوده، روی نحوه پرزنت کردن خواننده بوده. به هر حال تجربه ایشون خیلی زیاده، سال هاست که ایشون داره کار میکنه، این همه خواننده با ایشون بودن و رفتن و هستن. و اینکه چه کانسپت های شاید بهتر برای مخاطب اون خواننده کار بکنه. در اون زمان هایی که ما کار کردیم با هم، اون کانسپت ها برای اون زمان ها و از من خیلی خوب جواب داد و کانسپت هایی بودش که خوب با ایشون ما هماهنگ کردیم و من خیلی هم خوشحالم از نظرات ایشون. هیچ وقت هم به دل نمیگیرم، مشکلی هم نبوده. معمولا برای تهیه یا کارگردانی و موزیک ویدیو شما از چند تیمش چند نفری استفاده میکنید و در چه زوایایی؟ ببینید همش واقعا بستگی داشته. یعنی ما تیمی به قول معروف بیربون سکلتون، تیم 2 نفره و 3 نفره بوده تا تیم 10 نفره 12 نفره، همه بستگی به تولیدات داره که کدوم واقعا چه چیزی رو
بطلبه. گاهی اوقات شما احتیاج داری در یک روز فشار بیاری یه سری کار رو انجام بدی به خاطر پروداکشن ولیو، خب تیم بزرگتر هستش. گاهی اوقات پروژه احتیاج هستش در دو سه روز، در سه چهار روز در مکانهای مختلف انجام بشه، با توجه به اینکه مارکت ما خب بودجه‌هاش محدود نیست، بودجه‌هاش لیمیتد هست. یعنی مارکت ایرانی بله. یعنی نمیخوام بگم محدود به عنوانی که پول وجود نداره، به خاطر اگه پول وجود نداشت ما اینجا الان نبودیم، من نمیتونستم اشتغال داشته باشم کار بکنم. به خاطر اینکه باید این رو بریک بکنه، خب مثلا اون ویدیوی که در 3 4 روز بعد تولید میشده، خب کروی کمتری بودن توش در طول روز همکاری میکنن که بتونی شما این کار رو در طول روزهای مختلف انجام بدی، که البته از لحاظ ریترنش هم فرقی نداشته بله. هر کدوم کانسپت خودشو داشته که فرقی نمی‌کنه. می‌بینم که بعضی وقتا از استودیوهای بله اینجا استفاده می‌کنه، البته استودیوهای مربوط به تلویزیون نیست، مربوط به یک پسر آقای شبخیزه و پاول عزیزم مدیریت می‌کنه. خیلی استودیوی خوبی هستش و من نمی‌خوام تبلیغ بکنم چون اینجا هستم، مهمان هستم و اینا، ولی استودیو خیلی مجهزی هستش، یعنی تمام امکانات، لایت ها، وایت ساکت پریلیت داره و واقعا خیلی ترتمیز و شیک هستش. استودیو زیاد داریم تو LA، استودیو خوب دیگه هم هستش دوستان که همکاری میکنیم، ولی خب من اینجا رو هم خیلی دوست دارم، هرچند یه باری سری به دوستان میزنیم و آقای پاول هم هستن. بله. تیم کارداشیان، کیم کارداشیان دیدم اتفاقا بله. یه روز داشتم با چیز با پاول نگاه میکردم بله. پاول هم با جارو همینطور میرفت این پاپراسی ها رو همه بله. رو فراری میداد. خیلی خیلی تیم کیم کارداشیان خیلی تعداده، واقعا 20 نفر هر روز میان اینجا. استودیوی اینجا رو بسیار دوست میدارم، ایندیپندنس نزدیک محل سکونتشون هم هست دیگه. نه هم منیجمنت رو خیلی دوست دارم، هم همین امکاناتی که داره، همین خب چقدر عالی. خیلی از کمپانی‌های دیزنی هم اومده اینجا، خیلی از کمپانی‌های خب مجهز دیگه، به هر حال فرق نمی‌کنه صاحب ایرانی باشه، بی کانسپت درست باشه. نه امیدم واقعا، امیدم واقعا خیلی مثل پاول دو تایی با هم مچ. بله با ایشون چه تماسی داشتم من هر دفعه و ایشون لطف کردن تخفیفات لازمو دادن و همیشه با ما خوب حساب کردن، من ازشون تشکر می‌کنم. مرسی مرسی. خب در کار فیلم سازی هم می‌سین که می‌خوای شروعی داشته باشید، ماجرا چطوره؟ الان یه چند سالی اینو دارم به خودم میگم آقای استپربن که آقای کاری باید بکنیم، یه استارتی باید بزنیم، ولی همیشه اون موضوعی که تو ذهنم میاد هی دائما عوض میشه، ولی فکر کنم 2019 ما بتونیم یه کاری انجام بدیم در زمینه ایرانی. در زمینه ببینید، من فکر میکنم شما اگر در آمریکا زندگی میکنید فیلمی رو باید بسازید که برای اینجا مارکتبل باشه. درست. ما جمعیتی که بخواد بیا ساپورت بکنه و فیلم ایرانی رو ازش حمایت بکنه نداریم و سینما دوستا هم حقیقتا تعدادشون کم هست اینجا و کلا سینما اصلا توی اصلا یه ترانزیشن خاصی دیگه هستش که حتی فیلم‌های بزرگم باش با مشکل روبرو هستن، ولی این وسط‌ها یه سری خطا برای فیلم‌های ایندیپندنت و مستقل باز شده که اگر موضوع درستی شما داشته باشید میتونه حرفی برای زدن داشته باشه. الزاماً یعنی این نیستش که مارکت بل هست از لحاظ پول سازی، ولی شما میتونی حرفی برای زدن داشته باشی. یعنی اگر به دنبال قسمت مالیش هستی، من اون رو مطمئن نیستم، ولی به هر حال دوست دارم این تجربه رو، اگر امکاناتش جور باشه و اگر کسی اسکریپتی داره، سناریویی داره که میتونه و فکر میکنه که پتانسیلش رو داره، خوشحال میشم. شما امکانات تولیدش رو داریم الان، داریم امروز این امکانات رو داریم، شاید 5 سال پیش من نداشتم ولی الان این امکانات رو من دارم و میتونیم این کار رو انجام بدیم. دنیای موزیک ویدیو رو شما در آینده چگونه میبینید؟ عرضم به حضورتون که من فکر میکنم که هر روز گسترش بیشتری پیدا میکنه، به خاطر اینکه با توجه به اینترنت و اینستاگرام و
تمام تلویزیون‌های آنلاینی که داره به وجود میاد، نه فقط موزیک ویدیو، احتیاج به کانتنت و محتوا روز به روز داره میره بالاتر. درسته که دست زیادتر هستش توی مارکت، ولی از اونور تقاضام زیاد هستش و چون اتنشن اسپن افرادم پایین‌تر رفته، موزا مدام دوست دارن که این محتوا رو عوض بکنن، برن سراغ محتوای دیگه. و سرعت ریلیس کارام خیلی بالاتر رفته، نه تنها تو ایران، خارجی هم همینطور هستن. یعنی هر دو ماهی سه ماهی شما میبینید دارن یه کار میدن، هر یه ماهی گاهی اوقات دو تا کار مختلف مثلا توی دو تا مارکت مختلف همزمان میدن بیاد بیرون. پس مارکتش وجود داره، نیازش هم وجود داره. و خب این تلفن ها برای دست شما هست، دست من هست، دست این تلفن ها. من اولین باری که یه سلفون دستم بود 18 سالم بود، ببخشید 20 سالم بود، توی دانشگاه بود که اولین سلفونمو گرفتم. که داشتم به دوستم میگفتم که من اون موقع نمیدونستم ایرکود 714 اصلا مال کجاست. یکی گفت آقا اینجا ارزونه، بیا شما این تلفن رو بگیر. من الان میگم آقا چه ایرکود 714 بعده، کاش مثلا مال بیوردی هیلزی نمیدونم نیوپورت بیچ چیزی رو میگرفتم. ولی خب الان شما از بچه 6 ساله 7 ساله اینا سلفون ها دستشونه، تبلت ها دستشونه، اینا دائما این محتوا رو دارن بالا پایین میکنن. و من فکر میکنم که کار شما سخت خواهد شد. فکر نمی کنم کار ما سخت تر بشه. من فکر می کنم که شما اگه تکنولوژی جامعه کشور میزبان رو نگاه کنید، ای چنل رو نگاه کنید یا ام پی بی رو نگاه کنید، میبینید که هر روز چقدر اینها آپ تو دیت هست. درسته. میدونید از این نظر میگم که به هر حال همینطور این تکنولوژی داره به خاطر یک مارکت 200 میلیونی. درسته. یک مارکتی هستش با اونها هزینه میکنن. درسته. ولی به هر حال مارکت شما انشالله به اون زمان برسه. مارکت ما چارچوب خودشو داره، ولی من فکر میکنم از اون طرف هم آقای سپرمن چون تکنولوژی یه مقداری بیشتر اکسسبل شده، برای ما هم این اکسسبلیتی بالاتر رفته. یعنی دسترسی به اون چیزهایی که برای ما یه زمانی خیلی گرون بود، بله، الان خب خیلی ارزون تر هستش. و این کمک میکنه که خب شما بتونید با یه بودجه محدودتری هنوز اون میلیون دلار پروژکت رو داشته باشی. درسته که خب کلن هر چقدر شما پول بدی همونقدر پروداکتت هست. درسته. ولی با یه نالج درست، یه شناخت درست، یه تجربه درست، یه تیم درست، هنوز میتونی شما پروداکت خوبی داشته باشی. بسیار خب. پروژه در دست داری؟ پروژه زیاده. من فقط این رو بگم که با تعجب این اینترویو رو که شما لطف کردید، ما ماها پیش پایش رو گذاشتیم و امیدوارم اولا که صحبتی که کردم به کسی بر نخوره، من فقط نظر شخصیمو گفتم. و بعد اینکه با تعجب مسئله که الان تو ایران داره اتفاق میفته، شاید محتوای این حرفا به روزمره که الان داره اتفاق میفته خیلی بستگی نداشته باشه، ولی از اون ور چون مسافرت کاری هم در پیش داشتم دیگه نمیتونستم این کار رو بنزیم به زمان دیگه، چون هم پیدا کردن شما مشکل بود، هم دیگه خود منم میرفتم و یه جایی که دیگه. ولی پروژه زیاد هستش، برنامه تلویزیونی هستش، برنامه تلویزیونی گفتم کمپانی ما کار برنامه تلویزیونی هم انجام میده در زمینه برنامه فارسی. موزیک ویدیو چند تا دیگه هستش که داریم روش کار میکنیم. یعنی میخواییم ماهواره ای فعالیتتون شد؟ نه، این کار ما نیست، کار تلویزیون کار مشکلیه، من میسپارم به دست شما و دوستان دیگه. ما فقط در زمینه تولید و محتوا سازی هستش که همکاری میکنیم. پس حتما آقای شبخیز با شما در تماس خواهم. امیدوارم که ایشون یه روز با ما تماس بگیرم. مطمئن بشین چون آقای شبخیز هم همیشه سعی میکنه که تلویزیون و یا رادیو رو آپ تو دیت ببره جلو. بسیار عالی. به هر حال امکانات مالی باید باشه که درسته 100%. مطمئن باشید اگر واقعا بودجه‌های تبلیغاتی به گونه‌ای بود که ما می توانستیم کارهایی که میگن آقا انا من و تو با اون یه بودجه‌ای داره از جاهای دیگه، ما بودجه تبلیغاتیمون بر اساس همین بازرگانان عزیزی است که دارن به ما درسته. بنابراین این امکان هستش که ما خیلی کار بهتر از اون رو هم تولید بکنیم. 100%. ما هم سابقه شو داریم، هم اهل این کار هستیم و هم کسانی که می توانیم دعوت کنیم به این کار برای اون فرهم مثل خود شما. شما لطف دارین، واقعا لطف دارین. خواهش میکنم. بها خیلی ممنون از آقای وحید. خواهش کنم موزیک ویدیویی که قرار بود که من دعوت کردم از چهره که شرکت ترانه خانم کندی میشه که یه موزیک ویدیو دیگه هم هستش که البته موزیک ویدیو من زیاد آوردم، ولی اگه از ایشون ببینیم چون ایشون داره کامبک میکنه. بله، قرار شده که مهمان برنامه باشن که با هم هماهنگ خواهیم کرد.
در یک فرصتی و به خیلی لطف کردی آمدی. شما به برادر گرامیتون سلام برسون، به خانواده گرامیتون هم سلام برسون، برات بهترین رو آرزو. مرسی از وقتتون، ممنون. مرسی بینندگانتون، شنوندگانتون، مرسی که با ما همراه بودین، حرفای ما رو گوش کردید. خانم آیان، این بود یکی دیگر برنامه‌های تاک شو که خدمتتون تقدیم داشتم. تا برنامه دیگر با شما خداحافظی می‌کنم. ضمن سپاسگزاری و تشکر از آقای وحید فریازی، کارگردان فنی برنامه، روز روزگار بر شما عزیزان خوش.